strange case. Have you come across any stranger? I never have. Nothing like it. It's impossible it could happen again. There's no story like it. There's nothing like it. سلام همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اگه اخیراً یه نگاهی به پلیلیست پرونده‌های حل نشده انداخته باشید، می‌بینید که یه چیز هلوش 6 ماه من پرونده حل نشده این نذاشتم. به خاطر اینکه از یه جایی به بعد واقعاً احساس کردم پرونده‌های حل نشده خیلی روی اعصابن. در این حال که خیلی جذابن، خیلی جالبن، اما اینکه آخرش یه سوال خیلی بزرگ واسط میمونه که نمیدونی ته ماجرا چیه، واقعاً خیلی میتونه آزاردهنده باشه. ولی پرونده امروز رو خیلی وقت بود که دوست داشتم ویدیوش رو درست بکنم و توی کانال بذارم، به خاطر اینکه جزئیاتش انقدر عجیب غریبه که اگر یه سری افراد پشت این داستان نبودن، یه سری افراد واقعی، اگر شاهدی وجود نداشت، اگر مستندی ازش وجود نداشت، واقعا فکر میکردی که سناریو یکی از تخیلی ترین فیلم‌های هالیوودیه. اگه پرونده های حل نشده رو دوست ندارید میتونید نبینید، ولی من توصیه میکنم، شدیداً توصیه میکنم که ویدیوی امروز رو از دست ندید، چون که ماجرای خیلی جالبی داره. تو سال 1994 نیکولاس بارکلی با مادرش بورلی توی سن آنتونیوی تگزاس زندگی میکرد. یه برادر بزرگتر به اسم جیسن داشت و یه خواهر بزرگتر به اسم کری. اونا انقدر از نیکولاس بزرگتر بودن، یه چیزی هلوش 10-12 سال، که کری ازدواج کرده بود و بچه‌هاش تقریبا همسن و سال نیکولاس بودن. جیسن برادر نیکولاس کوکائین مصرف میکرد. با نیکولاس مادرش زندگی نمی‌کرد. بعضی وقتا پیش دوستاش بود، بعضی وقتا آواره بود، از خونه این به خونه اون. بورلی مادرشون هم حتی اعتیاد داشت، ولی خب اون کوکائین مصرف نمی‌کرد، اون هروئین استفاده می‌کرد. ولی خب اینجور نبود که مثل خیلی از معتادا نشسته باشه یه گوشه هیچ کاری نکنه. از اون مادرایی بود که با وجود اینکه مواد مصرف می‌کرد، ولی 7 روز هفته رو کار می‌کرد و تا جایی که میتونست هم واسه بچه‌هاش حقیقتاً چیزی رو کم نمی‌ذاشت. ولی بورلی سنش خب خیلی بالا بود. نیکولاس یه جورایی بچه سرپیری محسوب میشه. برای همین بورلی واقعا توی تربیت نیکولاس به مشکل خورده بود. دیگه یه جورایی بچه‌داریاشو کرده بود. حوصله زیادی نداشت واسه نیکولاس، همش هم داشت کار میکرد. از اون طرف هم نیکولاس با وجود اینکه 13 سالش بود، اما تقریبا میشه گفت بچه ناسازگار و دردسرسازی بود. نیکولاس نمیدونست پدرش کیه، اصلا نه تا حالا دیده بودش، نه حتی اسمی از پدرش میدونست. شاید یکی از دلایل چیزهایی که میخوام الان جلوتر بهتون بگم شاید همین باشه که کمبود پدر توی زندگی نیکولاس خیلی شدید احساس میشد. نیکولاس توی 13 سالگی سیگار میکشید، بعضی وقتا ماریجوانا مصرف میکرد، بعضی وقتا از خونه فرار میکرد، از فروشگاه دزدی میکرد. توی مدرسه همه از دستش آسی بودن، همیشه مدرسه رو میپیچوند. حتی نیکولاس توی اون سن و سال تتو داشت. توی 13 سالگی یه دونه تتو روی دستش داشت، یه دونه روی پاش داشت. تتوها هم انقدر مبتدی بودن، یعنی اصلا نگاهشون بکنی میفهمی انگار یه بچه کوچولو نشسته نقاشی کرده. و خب چیزی که جالبه درباره این تتوها بهتون بگم اینه که اولا اینا چیز خاصی نبودن، یه سری حروف بودن که خیلی هم میگن احتمالاً حروف میانی اسم خودش یا اسم مادرشه. حالا این مهم نیست. چیز عجیبی که درباره این تتوها اینه که تتوهای روی بدن نیکولاس رو هم یه نوجوان 10-12 ساله واسش زده بود. یعنی یکی از دوستاش که همسن و سال خودش بود واسش تتو زده بود. در کل نیکولاس تمام اون کارهایی که توی 13 سالگی نباید انجام بدی رو انجام میداد. ما به بخش روانشناسیش و ریشه یابیش و اینا اصلا کار نداریم، چون که ربطی نداره به داستانمون، ولی کلاً بورلی خیلی با نیکولاس مشکل داشت. از اون طرف نیکولاس هر کاری هم که میکرد، تمام این خلافایی که انجام میداد، نه کسی بهش توجه میکرد، نه کسی بازخواستش میکرد. چرا؟ وقتی کار بدی میکرد، خب مادرش بهش میگفت که چرا این کارو کردی، یه دعوایی چیزی بینشون پیش میومد. تاش هم نیکولاس میگفت که باشه، حالا که انقدر ناراحتی، حالا که احساس میکنی من دردسرم، مثلا من از این خونه میرم. که اما مامانش بهش میگفت که عزیزم جایی نمیتونی بری، تو 13 سالته، این حرفا چیه که میزنی؟ ولی با این حال نیکولاس بارها میشد که از خونه میرفت، مثلا میرفت خونه دوستاش میمون، تو خیابون میخوابید، بعضی وقتا واقعا از خونه فرار میکرد. ولی خب بعد یه روز 2 روز بالاخره خودش برمیگشت خونه. اتفاقا چند بارم نیکولاس رو دستگیرش کرده بودن توی فروشگاه، در حالی که داشته دزدی میکرده گرفته بودنش. ولی به خاطر اینکه سنش خیلی کم بود، فقط زنگ زده بودن به مادرش و مادرش اومده بود اونجا، کلی با مادرش صحبت کرده بودن، با خودش صحبت کرده بودن و
بعدم ولش کرده بودن که بره. بورلی دیگه واقعا درمونده شده بود. مردی هم خب توی زندگیش نبود دیگه. 7 روز هفته رو هم داشت کار میکرد. بورلی حتی بعضی وقتا شبا رو هم کار میکرد. اینجوری بود که شبا تا صبح کار میکرد. واقعا من نمیدونم شغلش چی بوده، ولی حتما این مهمه شاید که بگم که اینجوری نبوده که فکر کنید حالا شاید تن فروشی یا چیزی میکرده. نه، کلا یه جایی داشت کار میکرد که هیچ جا ذکر نشده که شغلش چی بوده. اما شبا کار میکرد تا دیر موقع تا صبح، بعد میومد خونه یه چند ساعتی رو توی روز میخوابید و دوباره غروب بلند میشد میرفت سر کار. بعد فکرشو بکنید وقتی برمیگشت خونه دردسرای نیکولاس از اون طرف و حسابی درمونده شده بود. پس دست به دامان پسر بزرگترش میشه. جیسون میگم بعضی وقتا با دوستاش بود، بعضی وقتا هم میومد خونه، بعضی وقتا سر میزد بعد یه روز دو روز پیش مادرش و برادر کوچیک‌ترش، ولی باشون زندگی نمیکرد. بورلی میره بهش میگه که تو بیا توی خونه، بلکه نیکولاس از تو حساب ببره. به هر حال تو برادر بزرگترشی، شاید تو از پسش بر بیای. ولی هر جور بخوای حساب کنی این اصلا فکر خوبی نبود. درسته برادر بزرگترشه، ولی اینکه یه معتاد کوکائین رو ورداری بیاری توی خونت، حالا میخواد پسرت باشه یا هر کس دیگه، اینکه یه معتاد رو ورداری بیاری توی خونت بالای سر بچت، اونم بچه‌ای که انقدر مشکل داره، انقدر دردسر سازه، فکر نمی‌کنم ایده خوبی باشه. دقیقاً همینم شد دیگه. از لحظه‌ای که پای جیسون توی اون خونه باز شد، به جای اینکه اوضاع بهتر بشه بدتر هم شد. دیگه ستایی دعوا میکردن. اگه تا اون موقع فقط بورلی و نیکولاس میافتادن به جون هم دیگه، الان دیگه جیسون هم اضافه شده بود دیگه. بعد جیسون هم مواد میزد، مادر هم مواد میزد. دیگه خلاصه حسابشو بکنید چه قوقایی توی اون خونه به پا میشد. بعضی وقتا از توی خونه خود بارکلی ها با پلیس تماس میگرفتن، مادر زنگ میزد، مثلا میگفت که پسرم میخواد منو بزنه، یا نیکولاس زنگ میزد میگفت که مامانم میخواد مثلا فلان کارو کنه. بعضی وقتا هم دعوای 3 نفره داشتن، همسایه ها زنگ میزدن که آقا جان بیاید این ستاره جمعشون کنید، ما رو دیوونه کردن. خلاصه آبرو توی محل واسهشون نمونده بود. از یه طرف دیگه بخوای حساب کنی، درسته ایده اومدن جیسون به اون خونه خیلی بد بود، افتضاح بود، ولی بورلی از یه طرف هم میخواست اینجوری به پسر بزرگترش هم کمک بکنه. میخواست پسر بزرگترش هم از آوارگی در بیاد. اصلا کار نداشت به اینکه پسرش هم اعتیاد داره و بهتره که توی اون خونه نباشه، اما با خودش فکر می‌کرد حداقل اینجوری پسر بزرگترم هم کنار خودمونه. یعنی یه جورایی میخواست خانواده رو دور هم دیگه جمع بکنه. تا اینکه چند وقت بعد نیکولاس حسابی توی دردسر میفته. یه روز توی مدرسه معلمش رو با چاقو تهدید میکنه. از یه طرفی هم تو همون روزا از یه فروشگاهی کفش میدزده. برای همینم این سری دیگه سر و کار نیکولاس با قانون میفته. نیکولاس رو دستگیرش میکنن به خاطر اینکه دیگه خیلی خطرناک شده بود. حالا قضیه کفشی چی، ولی تهدید کردن معلمش با چاقو خیلی واسش گرون تموم شد. ولی خب به خاطر اینکه سنش کم بود بهش گفتن که فعلا میتونی بری خونتون، اما 14 جون قراره یه دادگاه واسط برگزار بشه و باید توی دادگاه حاضر بشی که اونجا تکلیفت مشخص بشه. و خب معمولا وقتی که اینجوری میشه قضیه دیگه به دادگاه میکشه، اینجوری نیست که باز هم بگن که خب بچه‌ای برو خونه و اینا. قطعاً قراره نیکولاس تنبیه بشه. روز 10 جون، یعنی 4 روز قبل از اینکه دادگاه برگزار بشه، نیکولاس با مادرش یه دعوای خیلی شدید میکنن. سر قضیه همون دادگاه هم بوده. بورلی بهش میگه که دیگه خستم کردی، کاش زودتر روز دادگاه برسه بری اونجا تنبیه بشی. این بار دیگه من نیستم که بخوام نجاتت بدم، خدا رو شکر که دیگه دادگاهی قراره بشی و اونجا دیگه تنبیهت میکنن. نیکولاس خب نمیدونسته سرنوشتش قراره چی بشه، ولی مادرش بهش میگه خدا رو شکر که بالاخره وقتی که دادگاه برگزار بشه اونجا تنبیهت بخوام بکنن، یا میفرستنت توی خونه‌های گروهی هستن که مخصوص نوجوانای مشکل دار و بزهکار و اینا. با کانون اصلاح تربیت فرق داره، واقعا شکل شمایل خونه است. توی فیلم‌ها من زیاد دیدم مثلا یه سری نوجوان رو میفرستن توی یه مزرعه، میخوام بهشون یاد بدن که بهتر زندگی بکنن، حتی براشون جلسات روان درمانی میذارن و خلاص بهشون کمک میکنن. اینجوری نیست که زندونی باشن، ولی به هر حال جای خاصی نمیتونن برن دیگه. یه گزینه این بود، یه گزینه دیگه هم این که خب کانون اصلاح و تربیت. مادرش بهش گفتش که یا میفرستنت کانون یا میفرستنت خونه‌های گروهی، به هر حال درستت میکنن، بالاخره منم از دستت راحت میشم. نیکولاس هم از موقعی که میشنوه که قرار سرنوشتش بعد دادگاه چی بشه خیلی به هم میریزه. خونه مادرش واسش بهشت بود. مادرش همش سر کار بود، کسی کار به کار این نداشت. فکر کنید تو 15 سالگی تو 16 سالگی هم بخوای از خونه بری بیرون، اینجوری نیست که هر ساعتی دلت بخواد بزنی بیرون. ولی نیکولاس تو 13 سالگی هر موقع که عشقش میکشید از خونه میزد بیرون، مادرش نبود بخواد حرفی بهش بزنه. نهایت حالا 4 تا فوش از برادرش میخورد، ولی هر موقع میخواست میرفت، هر موقع میخواست میومد، هر کاری دلش میخواست میکرد. اگر میرفت توی خونه‌های گروهی یا میرفت توی کانون،
دیگه خبری از اینجور آزادی‌ها نبود دیگه. از طرفی از اونجایی که نیکولاس رو بارها دستگیرش کرده بودن و از مادرش تعهد گرفته بودن که بچه‌تو درست کن، بچه‌تو تربیت کن و بورلی نتونسته بود بچه‌ش رو اصلاح بکنه، قطعاً این بار توی دادگاه این رو هم در نظر می‌گرفتن که مادر نیکولاس یه زن معتاده که نمیتونه از پسش بر بیاد، پس 100% باید بفرستیمش به یه مرکزی که این بچه رو اصلاحش بکنن. بورلی واسه اینکه ختمه به خیر بکنه دعوا رو یه $5 به نیکولاس میده، میگه پاشو برو پارک، پاشو برو با دوستات توی پارک بسکتبال بازی کن. نیکولاس هم بلند میشه میره، پیاده هم میره چون پارک نزدیک خونه‌شون بوده. مادرش هم میره میخوابه که نزدیکای غروب بیدار شه و بره سر کار. عصر میشه و نیکولاس از یکی از تلفن‌های عمومی توی پارک زنگ میزنه خونه. جیسن تلفن رو جواب میده. نیکولاس بهش میگه که من کارم تموم شده، بازیم تموم شده، به مامان بگو بیاد دنبالم با ماشین. جیسن بهش میگه که مامان خوابه. نیکولاس میگه که خب اگه مامان خوابه پس خودت بیا دنبالم، مثلا ماشین مامان رو بردار بیا دنبالم. جیسن هم بهش میگه که نه من نمیتونم همچین کاری بکنم. اولا اگه ماشین روشن کنم از صداش مامان بیدار میشه، مامان خسته است. بعدش هم مگه موقعی که داشتی میرفتی بچه بودی که الان بخوای بچه باشی که بیان دنبالت؟ 2 قدم دیگه خودت بلند شو بیا. حالا خدا میدونه یا جیسن حال نداشته بره یا واقعا به عنوان یه برادر بزرگتر میخواسته به برادر کوچیکترش یاد بده که آقا جان بزرگ شدی دیگه، وقتی سر خود این همه کار انجام میدی بلند میشی میری پارک، خب برگشتم تا خودت پاشو بیا دیگه، اونقدری مرد شدی. بخاطر اینکه میگم پارک خیلی نزدیک بود به خونه. ولی حالا هر چیزی هم که بود، اون شب نیکولاس برنگشت خونه. 3 روز بعد یعنی 13 جون بورلی بالاخره زنگ میزنه به پلیس و گزارش گم شدن پسرش رو میده. میدونم خیلی عجیبه، حتی موقعی هم که بورلی تماس میگیره بهش میگن که چرا انقدر دیر، بچه 13 ساله تو 3 روز گم شده، الان داری به ما زنگ میزنی؟ که بورلی میگه که آخه پسر من زیاد از خونه فرار کرده، سابقه فرار از خونه رو داشته قبلا، ولی خب همیشه معمولا بعد 1 روز برمیگشت، نهایت 1 روز و نصفی. این بار 3 روز شده و هنوز برنگشته. از همه مهمتر فردا میشد 14 جون، روز دادگاه نیکولاس. بورلی میگه که فردا دادگاه داره، من فکر کردم تا الان برمیگرده ولی الان با شما تماس گرفتم که پیداش کنید چون این دادگاه واسه نیکولاس خیلی مهمه. درسته که نیکولاس بچه شر و درد سرسازی بود ولی خب به هر حال 13 سالش بود. واسه همینم پلیس تمام تلاشش رو کرد تا نیکولاس رو پیدا کنن، اما وقتی که رفتن از همسایه‌ها تحقیق کردن، باشون صحبت کردن، همه میگفتن که اصلا جدی نگیرید این بچه رو، این بچه خیلی شره، خودش رفته. بعد وقتی که بهش گفتن که 14 دادگاه داره، همه میگفتن دوست، آشنا، فامیل، حتی غریبه، وقتی که از غریبه هم دربارش سوال میکردن میگفتن که وضعیت این بچه اینجوریه فردا دادگاه داره، همه میگفتن که وقتی این بچه انقدر شره 100% پیچونده، فرار کرده، دادگاهش ماسمالی بشه، وقتی که دیگه قضیه دادگاه تموم شد خودش با پای خودش برمیگرده. برای همینم حقیقتا هیچ رسانه‌ای قضیه نیکولاس رو پوشش نداد، اونجوری که باید از جون و دل واسش مایه نذاشتن که بخوان عکسشو توی همه روزنامه‌ها بزنن، رو در دیوار بزنن، خیلی دلسوز باشن واسش، چون ته دلشون با خودشون میگفتن که خب این بچه بالاخره خودش برمیگرده. از یه طرف موقعی که پلیس از بورلی پرسید که اون روزی که نیکولاس داشته میرفته پارک چی تنش بوده و اینا، بورلی گفت که یه شلوار بنفش باش بود و کوله پشتیش هم صورتی بود. این ویژگی ظاهری خیلی ویژگی ظاهری تابلویی دیگه، مگه چند تا بچه رو توی اون روز یا روزهای بعدش میتونی پیدا بکنی که شلوار بنفش باشون باشه و کوله پشتی صورتی؟ چون اینا مثلا رنگای دخترونه است دیگه. بعد وقتی که یه پسر با موی بور و چشمای آبی و این لباسا رو تو ببینی، قطعا توی چشم همه یه چیز خیلی عجیبیه دیگه. ولی هیچ کس ظاهرا اون روز نیکولاس رو ندیده بود. همه درسته میگفتن که آره این میره خودش برم، ولی وقتی هم که رفته بودن تحقیق کنن که ببینن آیا کسی بچه‌ای با این مشخصات دیده، میگفتن که نه اصلا ما ندیدیم. بعد خود پلیسا هم نظرشون این بود که 100% این بچه رفته یه جای قایم شده، یا شاید حتی مثلا خود خانواده‌اش قایمش کردن. کلا همه پس ذهنشون به این فکر میکردن که قضیه دادگاه که تموم شه این بچه خودش برمیگرده. ولی به نظر من اینا اصلا دلیل نمیشه. هر چیزی هم که باشه اون بچه 13 سالش بود و میبایست واسه پیدا کردنش از جون دل مایه میذاشتن. تا 3 ماه آینده هیچ سرنخی پیدا نشد، هیچی. یعنی همه به این امید بودن که شاید مثلا کولش رو پیدا بکنن، ولی هیچ چی پیدا نشد. تا اینکه یه روز جیسن زنگ میزنه به پلیس، میگه که من همین الان نیکولاس رو دیدم که میخواست به زور در گاراژ خونه رو باز کنه و بیاد داخل. میخواست، یعنی میگفت از در ورودی نمیخواست بیاد تو، میخواست از در گاراژ بیاد داخل.
همون موقع پلیسا بدون ذره معطلی میرن در خونه که اگر نیکولاس اومده اصلا بگیرنش نذارن بره. وقتی که رسیدن اونجا دیدن که نه نیکولاس هست نه اثری از ورود یک شخص غریبه، اصلا اینکه نشون بده یه نفر داشته سعی میکرده درو باز کنه. اصلا وقتی هم که با جیسن صحبت کردن گفتش که من دیدمش و بهش گفتن چرا نرفتی دنبالش؟ گفت که چرا رفتم دنبالش، رفتم دویدم دنبالش، ولی به محض اینکه منو دید از اونجا فرار کرد. ظاهرا شاید اینجوری میگفتن که نیکولاس میخواسته قایمکی بره داخل، حالا یا میخواسته یه چیزی رو با خودش ببره یا یه کاری داشته، ولی نمیخواسته که کسی ببینتش و حالا وقتی برادرشو دیده فرار کرده، چون اگر میگرفتش ممکن بود حالا دوباره قضیه دادگاه به جریان بیفته. در کل همه به این فکر میکردن که خب نیکولاس اومده، ولی به خاطر اینکه گیر نیفته از اونجا فرار کرده. میدونم باور نکردنیه، ولی 3 سال گذشت و هیچ خبری از نیکولاس نشد. پلیس هم پیگیری نمی‌کرد، رسانه‌ها که اصلاً، چون رسانه‌ها اینجور وقتا میتونن خیلی کمک بکنن. همین عکسی که همه جا پخش بشه، مثل الان که توی فضای مجازی یه عکسی اگر وایرال بشه خیلی راحت میتونن بگردن اون شخص گم شده رو پیدا کنن. اون موقع هم روزنامه‌ها خب خیلی میتونستن به این قضیه کمک کنن، ولی هیچ کس هیچ کمکی نکرد. البته رسانه‌ها هم به این فکر می‌کردن که خب وقتی پلیس این قضیه رو جدی نمیگیره، ما چرا جدی بگیریم؟ دیگه همه کم کم داشتن باور میکردن که نیکولاس فرار کرده با یه شلوار بنفش، یه کوله پشتی و یه $5 توی جیبش. انگار آب شده بود رفته بود زیر زمین. یه چیزی که خیلی عجیب بود این بود که هیچکس حتی یه بچه شبیه نیکولاس رو هم ندیده بود، به جز اون لباسای رنگ جیغی که حالا اون روز تنش بوده، اونا به کنار. کلا نیکولاس از نظر ظاهری یه کوچولو با بچه‌های عادی فرق میکرد. با وجود اینکه 13 سالش بود، ولی قد و وزنش به نسبت سنش خب خیلی کم بود. قدش 142 بود و وزنش هم یه چیزی هولوش 35-37 کیلو. ریزه میزه بود به نسبت همسن و سالاش. برای همینم خب اگر نیکولاس فرار هم کرده بود، به هر حال یه غریبه‌ای ممکن بود یه روزی ببینه دیگه آقا یه بچه ریزه میزه با این مشخصاتی که حالا ازش دادن داره واسه خودش تنهایی راه میره، مخصوصا که یه کوله پشتی صورتی هم باش بوده. ولی حتی یه نفرم همچین بچه‌ای رو ندیده بود. تا اینکه اکتبر 1997 پلیس با محل کار بورلی تماس گرفت تا یه خبر خوشحال کننده رو بهش بده. نیکولاس پیدا شده بود، ولی توی آمریکا نبود و توی اسپانیا پیداش کرده بودن. یه افسر پلیس به اسم آقای جاناتان دوران که یه پلیس اسپانیایی بود، نیکولاس رو پیداش کرده بود و با پلیس آمریکا تماس گرفته بود و اطلاع داده بود که یه پسر بچه آمریکایی رو ما توی اسپانیا پیدا کردیم. وقتی بورلی به دخترش و پسرش خبر رو داد که برادرتون پیدا شده، کری انقدر خوشحال شد که رفت سریع بلیت هواپیما واسه اسپانیا گرفت که بره زودتر برادرش رو برگردونه. که یه چیز خیلی قشنگی که من درباره اون بلیت شنیدم این بود که کری وضع مالی خوبی نداشت، واقعا نمیتونست واسه اسپانیا بلیت بخره. بلیت اسپانیا واسش خیلی گرون بود، پس از طرف محل کارش هزینه بلیتش رو پرداخت میکنن که به نظر من خیلی کار قشنگی بود. موقعی که کری رسید اونجا، آدرس یکی از همین خونه‌های گروهی که بهتون گفتم سیستمش چجوریه رو بهش دادن توی اسپانیا. رفت اونجا، ولی موقعی که گفت من خواهر نیکولاسم، رفتن نیکولاس رو بیارن، نیکولاس اصلا نمی اومد. رفته بود توی دستشویی قایم شده بود، در اسبش قفل کرده بود. مشخص بود که نیکولاس خیلی ترسیده و نمیخواد کسی رو ببینه. به هر حال 3 سال گذشته بود دیگه، نمیتونست خیلی راحت بیاد و قبول بکنه که الان باید به خواهرش برگرده آمریکا. تا اینکه بالاخره وقتی که کری از پشت در دستشویی باهاش شروع کرد به صحبت کردن، کلی اشک ریخت و بهش گفت تو رو خدا بیا بیرون، ما 3 سال منتظرتیم، مامان هر روز دنبالت میگشته و اینا. بالاخره قبول کرد که بیاد بیرون. موقعی که از توی دستشویی اومد بیرون، کری سفت بغلش کرد و زد زیر گریه. بعد که برادرش رو ول کرد، یعنی دیگه بغلش نکرد و شروع کرد به نگاه کردنش، اونجا بود که متوجه شد که برادرش توی اون 3 سال چیا که نکشیده. اصلا دیگه هیچ شباهتی به اون نیکولاس کوچولوی 3 سال پیش نداشت. تمام تنش زخمی بود، سیاه و کبود. نیکولاس رو یه توریست توی یه کیوسک تلفن پیدا کرده بود. با پلیس تماس گرفته بود. خیلی جالبه ها، فکر کن توریست باشی بعد یه بچه گم شده‌ای که اصلا مال یه کشور دیگه است، اصلا یارو خودش توریست بوده توی اسپانیا بوده، بعد یه بچه‌ای که مال آمریکا بوده رو پیدا کرده. چه اتفاق عجیبی میتونه باشه. زنگ میزنه با پلیس اسپانیا صحبت میکنه، میگه که آره من یه نوجوان رو توی یه کیوسک پیدا کردم که ظاهرا گم شده. بعدم میان و نیکولاس رو میخوان با خودشون ببرنش که توی همین خونه‌های گروهی که در واقع خونه‌های امنی به حساب میاد ببرن.
تقلا میکرده که از دستشون فرار کنه، میخواستن مثلا دستش رو بگیرن که کمکش بکنن، ولی انقدر که ترسیده بود دستشون رو پس میزده و همش میخواسته فرار بکنه. مشخص بود که حسابی گیج شده، حتی نمیتونست صحبت بکنه. اولش باهاش اسپانیایی صحبت میکنن، میبینن که جواب نمیده. بعد چند تا مترجم میارن به زبونهای مختلف، آلمانی، فرانسوی، بلژیکی، در آخر هم یه نفر میاد انگلیسی باهاش صحبت میکنه، ولی خب به هیچ کدومشون جواب نمیده. اینا آخه به خودشون میگفتن که شاید این که جواب ما رو نمیده زبون ما رو متوجه نمیشه، ولی اصلا خبر نداشتن که نیکولاس انقدر شوکه است که اصلا نمیتونه صحبت بکنه. بالاخره بعد از چند روز تصمیم گرفتن که ازش نمونه اثر انگشت بگیرن، اونجوری بلکه متوجه بشن که این بچه کیه، توی سیستم شاید اسمش و مشخصاتش بیاد. تا بالاخره یه نفر که داشت باش انگلیسی صحبت میکرد، بالاخره نیکولاس آروم میشه و باشون صحبت میکنه و داستانش رو برشون تعریف میکنه. نیکولاس برشون گفت که من آمریکاییم، 3 سال پیش توسط یه سری نظامی آمریکایی دزدیدنم و منو آوردن توی اروپا. توی سر تا سر اروپا نیکولاس و یه سری پسر بچه هم سن و سال نیکولاس رو میگردوندن، به خاطر اینکه اون افراد نظامی در واقع قاچاقچی‌های جنسی بودن. از این بچه‌ها به عنوان برده‌های جنسی یه سری افراد استفاده می‌کردن. نیکولاس در آخر گفت که من اسمم نیکولاس بارکلی و 3 سال پیش از سن آنتونیوی تگزاس رو بوده شدم. اولش خب حرفاش رو باور نکردن، به خاطر اینکه وقتی رفتن درباره پرونده نیکولاس بارکلی تحقیق کردن، پلیس اسپانیا متوجه شدن که خب بعضی از عکسای نیکولاس رو بعضی جاها منتشر کرده بودن. بعد یه عکسی هم که از پلیس خواستن واسهشون بفرسته رو رفتن دیدن که خب نیکولاس بارکلی که 3 سال پیش گم شده بود موهای بور خیلی روشنی داشت با چشمای آبی، ولی نیکولاسی که الان جلوشون نشسته بود موهاش بور بود ولی تیره تر. اما خب نباید اینو نادیده گرفت که بعضی از آدما موهاشون بچه که هستن روشنه و به مرور زمان تیره میشه، مخصوصا پسرا. خب نیکولاس 13 سالش که بود موهاش بور روشن بود، الان دیگه 16 سالش بود، 16-17 سالش بود و موهاش بلوند تیره شده بود، انگار که توی دوران بلوغ موهاش رنگش یکم تیره تر شده بود. برای همین هم حرفای نیکولاس رو باور کردن. نیکولاس تمام اون 3 سال شکنجه به دست قاچاقچیای جنسی رو واسه پلیسا تعریف کرد. نه تنها تعریف کرد، بلکه همزمان که تعریف میکرد رد اون شکنجه ها روی بدنش رو هم بهشون نشون میداد. به نیکولاس و همسن و سالاش مرتب تجاوز میکردن، کتکشون میزدن، شکنجهشون میکردن، روی بدنشون سیگار خاموش میکردن، حتی بعضی وقتا بدنشون رو میسوزوندن. نیکولاس یکی از دستاش رو نشون داد که مشخص بود قبلا شکسته، بعد نبردن جاش بندازن، اصلا دستش کج شده بود، یعنی بدجور جوش خورده بود و دست کج شده بود. یعنی اتفاقی نبود، بلایی نبود که سر این بچه نیامده باشه. حتی رباینده هاش مجبورش کرده بودن که توی تمام مدت فرانسوی صحبت بکنه که اگر یه زمانی هم نیکولاس فرار کرد اصلا کسی ندونه این نیکولاسه. نیکولاس فرانسوی بلد نبود دیگه، ولی اونا بهش فرانسوی یاد داده بودن و اگر نیکولاس حتی یک کلمه انگلیسی صحبت میکرد بد جور تنبیهش میکردن. حتی نیکولاس و چند تا دیگه از بچه‌ها رو هم یه سری برده بودن یه جا و یه سری دانشمندی که معلوم نبود کیان اصلا، آیا دانشمند بودن یا چی، روی یه سری تخت خوابونده بودنشون، یه چیزی توی چشماشون ریخته بودن و باعث شده بود که رنگ چشماشون یه کوچولو عوض بشه. مثلا چشمای نیکولاس که قبلا آبی بود الان یه جورایی شبیه قهوه‌ای روشن بود. درسته داستانش خیلی عجیب غریب بود، ولی تمام زخمایی که توی بدن نیکولاس دیده بودن، تمام اون شکستگی‌ها، اون شکنجه‌ها و اینا نشون میداد که نیکولاس دروغی واسه گفتن نداره. بعد از شنیدن صحبت‌های نیکولاس میبایست با خانواده‌اش تماس میگرفتن دیگه. اونا میبایست میومدن، چون الان نیکولاس درست این حرفا رو زده بود ولی سندی نشون نمیداد که این واقعا نیکولاس بارکلیه یا نه. بعدم یه نفر باید میومد اولا هویتش رو تایید میکرد، دوما باید واسهش پاسپورت صادر میکردن دیگه. هیچ مدرک شناسایی نداشت که بتونن از اسپانیا بفرستنش آمریکا. موقعی هم که با مادرش بورلی تماس گرفتن، جست گریخته این چیزا رو بهش گفتن که آره این بچه سختی زیاد کشیده، باید بیاید از اینجا اولا تاییدش بکنید بعدم ببریدش. ولی خب نیکولاس خیلی از گذشته چیزی یادش نمیاد به خاطر اون اتفاقای بدی که واسش افتاده و اینکه خب الان بیشتر فرانسوی صحبت میکنه و تمام اینا رو برای بورلی توضیح داده بودن. درسته که وقتی کری برادرش رو دید و بغلش کرد، برادرش خیلی خوب لاغرتر شده بود، از ریخت و قیافه تقریبا میشه گفت افتاده بود، ولی کری اصلا واسش این چیزا مهم نبود. فقط و فقط خوشحال بود که بالاخره بعد از 3 سال تونسته برادرش رو پیدا کنه و الان میتونه با خودش ببردش خونه.
اون شبی که کری نیکولاس رو بالاخره تونست پیدا بکنه واسهشون توی یه هتل اتاق گرفتن، چون خب راحت نبودن که بخوان توی اون خونه بمونن، واسهشون یه اتاق گرفتن. نیکولاس و کری توی اون اتاق رفتن، نیکولاس گرفت خوابید و کری تا صبح فقط داشت نیکولاس رو نگاه میکرد و نفس کشیدن نیکولاس رو داشت نگاه میکرد و خوشحال بود از اینکه بالاخره برادرش رو پیدا کرده. صبح روز بعد کری و نیکولاس به همراه چند تا از افسرهای پلیس اسپانیایی رفتن سفارت آمریکا توی اسپانیا. باید یه سری سوال و جواب میکردن، یه سری کار انجام میدادن، مراحل قانونی طی میشد. در صورت تاییدشون میتونستن واسه نیکولاس پاسپورت صادر کنن و کری میتونست نیکولاس رو سوار هواپیما کنه و به خودش برگردونه. اونجا نیکولاس دوباره اون چیزهایی که قبلا گفته بود و تعریف کرد، ولی خب کسایی که توی سفارت بودن خیلی حرفاشو باور نکردن. به کری گفتن که تو تایید میکنی که این برادرته؟ کری هم گفتش که آره، چرا تایید نکنم، خب خودشه دیگه چی لازمه که توضیح بده. اونا گفتن که خب چرا چشاش اینجوره، چرا موهاش اینجوره، و کری براشون قضیه همون آزمایش‌ها و اون بلوغ و اینجور چیزا رو واسهشون تعریف کرد، ولی خب بازم باور نکردن. تا اینکه یکی از اون نیروهایی که توی سفارت بود اومد یه سری عکسای خانوادگی از خانواده بارکلی به نیکولاس نشون داد. خب اگر نیکولاس دروغ میگفت نباید میشناختشون دیگه، ولی نیکولاس تقریبا میشه گفت 5 تا آلبوم بهش نشون دادن، تقریبا همه رو میشناخت و اونجایی مشخص شد که نیکولاس دروغ نمیگه، که یه سری از اعضای فامیل که تازگی به این جمع اومده بودن، یعنی مثلا تو این 3 سال دختر خاله به فرض ازدواج کرده بود، پسرعمه به فرض ازدواج کرده بود، خب نیکولاس نبوده که اینا رو ببینه، مثلا اونا رو نمیشناخت، اون فامیلایی که تازگی اومده بودن رو نمیشناخت، خیلی رکم گفت اینا رو نمیشناسم، ولی ما بقیه همه رو میشناخت بدون غلط، همه رو میشناخت. مثلا بود یه سری افرادی که یکم پیر بودن رو مثلا میگفت اینو زیاد خیلی یادم نیست، ولی به هر حال تقریبا میشه گفت نیکولاس همه رو میشناخت. پس دیگه جای هیچ سوالی نبود. پاسپورتش رو واسش صادر کردن و کری بلیط هواپیما گرفت، برادرش رو برداشت و با خودش برد آمریکا. من مستند این پرونده رو که خیلی سال پیش دیدم، یه تیکه ویدیویی هست که نیکولاس وارد فرودگاه میشه، موقعی که میرسن آمریکا کل خانواده اومدن استقبالش. اگر پیداش بکنم، اگر که باشه موجود باشه، حتما اون تیکه رو واسهتون میذارم، خیلی جالبه. نیکولاس و کری خواهرش میرسن فرودگاه، همه اومده بودن استقبالش، ولی جیسن نیومده بود، به خاطر اینکه خوشبختانه توی این 3 سال شاید گم شدن نیکولاس روی جیسن تاثیر گذاشته بوده. جیسن میره یه مرکز ترک اعتیادش رو کامل ترک میکنه و الان هم داشت توی یکی از شهرهایی که خیلی به تگزاس دور بود کار میکرد، توی یه مرکز بازپروری به عنوان مشاور داشت کار میکرد. یعنی انقدر دیگه کاملا پاک شده بود که اونجا به عنوان مشاور داشتن ازش استفاده میکردن، ولی با این حال همه اومده بودن، همه نیکولاس رو بغل کردن و همه خوشحال بودن از اینکه نیکولاس بالاخره برگشته خونه. توی این 3 سال خب اتفاقای زیادی افتاده بود، از جمله همون ترک اعتیاد جیسن. یه اتفاق دیگه هم که افتاده بود، بورلی به خاطر شرایط مالی بدی که داشت دیگه توی اون خونه قبلیشون زندگی نمیکرد. الان رفته بود یه اتاق اجاره کرده بود، یعنی یه خونه چند خوابه بود، بورلی رفته بود یکی از اتاقاشو اجاره کرده بود، انقدر وضع مالیش بد بود، برای همین نمیتونست نیکولاس رو با خودش ببره توی اون یه دونه اتاق زندگی بکنه. ولی کری با جون و دل قبول کرد که نیکولاس برادرش بره با اونا زندگی بکنه. وقتی که رفت توی خونه کری زندگی کرد، خب از اعتیاد به دور بود دیگه، چون مادرش همچنان مواد مصرف میکرد، خواهرش دیگه بالای سرش بود، از اون طرف هم خواهرزاده‌هاش همسن و سالش بودن دیگه. حتی با پسر کری هم اتاق شد و یه مدتی که گذشت اتفاقا با اونا هم خیلی جور شد و تقریبا میشه گفت دوستای صمیمیش خواهرزاده‌هاش بودن. خلاصه همه چی داشت واسه نیکولاس خیلی خوب پیش میرفت توی خونه کری. خانواده هم خیلی بهش کمک کردن تا دوباره برگرده به روال قبل. حتی میشه گفت این سری اوضاع خیلی بهتر از دفعات قبلی شد دیگه، اون دردسرا رو نداشتن دیگه. اسم نیکولاس رو مدرسه نوشتن، حتی نیکولاس توی مدرسه کلی دوست پیدا کرد، دردسر هم درست نمیکرد، بهتر شده بود. اون شیطنته رو همچنان داشت ها، مثلا یه سری ماشین مامانش رو میدزده، میره یکی از شهرهای اطراف تگزاس که اونجا پلیس جلوش رو میگیره و
بورلی میاد طبق معمول ماسمالی میکنه واسش و برش میگردونه خونه. ولی در کل اوضاع خیلی بهتر شده بود، انقدر که نیکولاس در این حد به زندگی عادی برگشته بود که خب دیگه الان 16 سالش بود دیگه. حتی توی دبیرستان به قول این دهه 80 90 کراش زده بود روی یه دختری. خیلی عجیبه وقتی میگن کراش زدم. کراش زده بود روی یه دختری و خلاص زندگی عادی بود واسه نیکولاس. ولی خب یه مشکل این وسط بود. از نظر قانونی میبایست موقعی که نیکولاس رو برمیگردوندنش آمریکا میبردنش پیش پلیس آمریکا، چون پرونده مفقودی نیکولاس بارکلی هنوز روی میز پلیس باز بود. میبایست نیکولاس رو میبردن، پلیس آمریکا هم تشخیص میداد که این خود نیکولاسه و خلاص یه سری مراحل قانونی باید طی میشد. ولی خانواده این کارو نکردن. موقعی که نیکولاس رو برگردوندن برگشتن به زندگی عادی، تا اینکه بالاخره خود پلیس اومد سراغشون. متوجه شدن که نیکولاس برگشته، خودشون اومدن سراغشون که آقا جان چرا به ما اطلاع ندادید که پسرتون پیدا شده. پلیس آمریکا از طریق پلیس اسپانیا متوجه شده بود که نیکولاس برگشته. پلیس اسپانیا هم واسش گفته بود که نیکولاس این مدت چی کشیده، اون قاچاقچیای جنسی چه بلایی سرش آوردن. پلیس آمریکا میبایست تحقیق میکرد، میبایست میگشت ببینه اون قاچاقچیا کیان که این بلا سر نیکولاس آوردن. شاید اصلا الان جون کلی بچه دیگه توی خطر باشه. یه مأمور FBI به اسم کتی میره در خونه کری، میگه که آره من برای تحقیقات اومدم و شما میبایست به ما خبر میدادید و من الان باید با نیکولاس صحبت کنم، نیکولاس رو ببینم. کری هم بهش اجازه میده. کتی میره توی خونه با نیکولاس شروع میکنه به صحبت. نیکولاس هم همه اون چیزهایی که تا الان گفته رو واسه کتی تعریف میکنه. کتی با وجود اینکه یه افسر پلیس بود ولی آدم خیلی احساساتی بود. حتی یه جاهایی توی صحبت‌های نیکولاس واسش گریه میکنه. خیلی خیلی واسه نیکولاس ناراحت میشه، ولی به هر حال ماهیتش پلیس بود دیگه. درسته که قضیه نیکولاس رو باور کرد ولی پس ذهنش داشت فقط به این فکر میکرد که من باید این پرونده رو حلش کنم و داشت به این فکر میکرد که من باید بگردم این قاچاقچی‌ها رو پیداشون بکنم تا بالاخره واسه کاری که با این بچه یا 1000 تا بچه دیگه کردن مجازات بشن. ولی یه سری چیزا واقعا کتی رو اذیت میکرد. یکی لهجه فرانسوی نیکولاس، یکی موهای تیرش و رنگ چشماش. چون که نیکولاس همچنان لهجه فرانسوی داشت، انگلیسی صحبت میکرد ولی با لهجه فرانسوی. ولی از اون طرف کتی با خودش میگفت که خواهر و مادر این بچه تشخیص دادن که این نیکولاسه، من چی کارم که بخوام بگم نیست. و واقعا همون موقع دغدغش بیشتر پیدا کردن اون قاچاقچیا بود. یه چند ماهی گذشت، نیکولاس زندگیش رو داشت، دوستاش رو داشت، با وجود اینکه با خواهرش زندگی میکرد ولی مرتب مادرش رو میدید و واقعا زندگی واسش خوب بود. تا اینکه یه برنامه تلویزیونی به اسم های کپی تصمیم گرفتن که درباره نیکولاس بارکلی یکم تحقیق کنن. اخبارش رو دورادور شنیده بودن. تصمیم گرفتن که بگردن پیداش بکنن، باهاش تلفنی صحبت کنن و ازش اجازه بگیرن تا یه روز بیان خونه‌شون باهاش مصاحبه کنن. این اتفاق خیلی اتفاق بزرگ و عجیبی بود دیگه. این برنامه تلویزیونی هم اگر میتونستن این مصاحبه رو انجام بدن خیلی واسهشون خوب میشد، میتونست به دیده شدن برنامهشون خیلی کمک بکنه. ولی نمیتونستن خب مستقیم با نیکولاس تماس بگیرن، چماخم راه رو خیلی بلد نبودن. میان یه کارگاه خصوصی استخدام میکنن به اسم چارلی پارکر. به چارلی میگن که تو پیداش کن نیکولاس رو، آدرسش و اینا رو پیدا کن، باش تماس بگیر، هماهنگی لازم انجام بده تا ما یه روز گروه فیلم برداریمونو بیاریم توی خونهشون باهاش مصاحبه انجام بدیم. چارلی هم میگرده، آدرسشون رو پیدا میکنه، شمارهشون رو پیدا میکنه، تماس میگیره با خانواده نیکولاس، اونا هم اوکی رو میدن و گروه فیلم برداری یه روز رو تعیین میکنن که برن اونجا و با خانواده مصاحبه کنن. حتی چند روز قبل از اینکه گروه فیلم برداری بیاد، جیسن بالاخره میاد و نیکولاس رو هم از نزدیک میبینه و خب خیلی خوشحال میشن دو تا برادر که بعد مدت ها هم دیگر دیدن. تا اینکه روز فیلم برداری میرسه، گروه فیلم برداری میان داخل. چارلی پارکر هم میبایست توی اون مصاحبه شرکت میکرده. تصویری بود دیگه، یعنی حالتی بخواستن یه مستند درست بکنن. از چارلی هم خواسته بودن که بیاد اونم اونجا یه سوالایی بپرسه. چارلی هنوز نیومده بود. موقعی که چارلی میرسه اونجا در واسش باز میکنن، ولی خب اون کسی که در واسش باز میکنه بهش میگه که یواش صحبت کن، دارن با نیکولاس مصاحبه میکنن، صدات توی فیلم نیفته، تو بیا بشین، وقتی که مثلا بهت علامت دادیم تو بیا شروع کن سوالاتو بپرس. چارلی هم میگه که باشه، میره داخل. چارلی هنوز تا الان نیکولاس رو ندیده بوده، فقط تلفنی صحبت کرده بوده و قرار فیلم برداری رو باشه بوده.
چارلی میره داخل، همون موقع اینجور چش میکنه که بالاخره نیکولاس رو ببینه. عکسش رو دیده بود ها، همون عکسی که 3 سال پیش از نیکولاس منتشر کرده بودن، ولی الان دیگه نیکولاس 16 ساله رو هنوز ندیده بود. چش میکنه، نیکولاس رو اینجوری نگاه میکنه. بعد به قول مشهدی‌ها خیلی مورز یهو با صدای بلند میگه که این کیه دارید باش مصاحبه میکنید؟ این که اصلا نیکولاس نیست. همه اونایی که اونجا بودن بهش میگن که بابا چی داری میگی، ساکت شو، این بچه کلی سختی کشیده. میگه که بابا این نیکولاس نیست، این اصلا کجا 16 سالشه، این ریش داره. میگن که بابا جان تو چه میدونی، این بچه 3 سال عذاب کشیده، شکنجه شده، بچه هر روز بهش تجاوز شده، خب معلومه که قیافش اینطوری میشه. دستشو زدن شکوندن و خلاصه سعی میکنن که چارلی رو ساکتش بکنن، ولی چارلی بیخیال نمیشد. همزمان که داشتن مصاحبه رو انجام میدادن، گروه فیلمبرداری یه کامپیوتر هم آورده بودن اونجا گوشه بودن، داشتن این سری کارا حالا باشه انجام میدادن. چارلی میره سراغ اون کامپیوتره، یه عکس از قدیمای نیکولاس همون موقع که گم شده بوده میاره میذاره توی یه پروژه درست میکنه توی فتوشاپ، یه عکس از نیکولاس میذاره اینور. بعد همون موقع به فیلمبردار اشاره میده، میگه زوم کن روی گوشای نیکولاس. بعد اون موقع خب اسکرین شات به شکل الان نبود دیگه، ولی خب میتونستی از روی ویدیو حالا یه عکسی چیزی تهیه بکنی. فیلمبردار هم زوم میکنه روی گوشا، همون موقع خب یه عکسی میگیرن. بعد چارلی این عکس رو هم وارد کامپیوتر میکنه و توی ادوبی فتوشاپ این دوتا عکس رو میذاره کنار هم، زوم میکنه روی گوشای نیکولاس 13 ساله و نیکولاس 16 ساله و همون موقع میگه که این دوتا گوش هیچ شباهتی به هم ندارن، این نیکولاس نیست. چارلی قبلا شنیده بود که اسکاتلند یارد به همین روش تونسته قاتل مارتین لوتر کینگ رو دستگیر بکنه. وقتی که دید گوشا شباهت ندارن، بلند همجور گفت این نیکولاس نیست، این نیکولاس نیست. همه سعی می‌کردن بهش بگن ساکت شو ساکت شو. مثل اون بچه بود توی داستان لباس جدید امپراتور که میگفت پادشاه که لخته، پادشاه که لباس ننشست. همه بهش گفتن پادشاه معلومه که لباس ننشه. بچه همه میگفت نه لباس ننشست. الان همه بهش گفتن این نیکولاسه، ولی چارلی بیخیال نمیشد. همون موقع رفت با کتی تماس گرفت، همون مأمور اف بی آی که داشت روی پرونده کار میکرد. کتی همین جوریش به قضیه نیکولاس شک داشت، ولی خب دغدغش میگم پیدا کردن اون قاچاقچیا بود. ولی چارلی پشت تلفن به کتی میگه که کتی این اصلا نیکولاس نیست، این معلوم نیست کیه که اینا دارن باهاش مصاحبه میکنن. کتی با یه روانپزشک توی هیوستن قرار ملاقات میذاره که نیکولاس رو ببره پیشش. این روانشناس از اونایی بود که ریشه یابی میکنن، قشنگ هر چیزی که بخوان رو از ذهنت میکشن بیرون، حتی هیپنوتیزم میکنن. میخواست که بفهمه نیکولاس واقعا کیه، چه حرفی واسه گفتن داره. نیکولاس رو با اجازه مادرش برمی‌داره و میبره هیوستن پیش این روانشناس. بعد از اینکه روانشناس با نیکولاس صحبت میکنه، میره به کتی میگه که ببین این بچه خیلی سختی تو زندگیش کشیده، واقعا عذاب کشیده، شکنجه شده، هیچ کدوم از حرفاش درباره بلاهایی که سرش اومده دروغ نیست، واقعا کودکی سختی داشته. ولی یه چیزی رو با اطمینان بهت بگم، این بچه، حالا من نمیدونم نیکولاس کیه، نیکولاس کی نیست، من کار ندارم، این بچه اصلا آمریکایی نیست، این بچه فرانسویه. چرا؟ به خاطر اینکه تو اگه 13 سال تمام توی آمریکا زندگی بکنی، آمریکایی صحبت بکنی، آمریکایی باشی، بعد مهاجرت بکنی بری یه کشور دیگه، حتی اگر 30 سال آینده زندگیت رو فرانسوی، کره‌ای، آلمانی یا به هر زبان دیگه‌ای صحبت کنی، حتی با قشنگترین لهجه همون کشور دوم هم صحبت کنی، هر بار بخوای زبان مادری خودت انگلیسی رو صحبت بکنی، به راحتی میتونی بدون لهجه صحبتش بکنی. مثلا کانال کریزی تیوی یه مجری داره، اگر دیده باشیدش، اونم درباره پرونده‌های جنایی صحبت میکنه. این دختر کره‌ای اگر اشتباه نکنم، آمریکایی و بی‌نظیر صحبت میکنه، یعنی بدون لهجه کره‌ای صحبت میکنه، ولی جاهایی هم که تیکه‌های کره‌ای میندازه، کره‌ای صحبت میکنه، کاملا با لهجه کره‌ای صحبت میکنه. و اون روانپزشک میگفت این امکان نداره که این بچه تا 13 سالگی آمریکا زندگی کرده، آمریکایی صحبت کرده، بعد 3 سال، فقط 3 سال مجبور شده فرانسوی صحبت کنه، الان که برگشته انگلیسی صحبت کردنش هم با لهجه فرانسوی باشه. این امکان نداره. الان دیگه کتی مطمئن شده بود که این نیکولاس نیست. از هیوستن با کری تماس میگیره، میگه که ما داریم فلان روز برمیگردیم تگزاس، ولی یه خواهشی ازت دارم، بی خیال این قضیه شو، پیشو نگیر، این آدم برادر تو نیست. موقعی که ما رسیدیم فرودگاه خواهش میکنم نیا دنبال نیکولاس، به خاطر اینکه دیگه از اینجا به بعد پرونده دست ماست. من میخوام این پسر رو ببرم ایستگاه پلیس، اونجا تحقیقات رو انجام بدم تا بفهمیم این بچه کیه. خواهش میکنم دیگه پیگیری نکن.
ولی خب کری اصلا به حرفای کتی گوش نمیده. روزی که کری و نیکولاس میرسن فرودگاه، کری میاد اونجا و به کتی میگه که این برادر منم میخوام با خودم ببرمش. کری بهش میگه نکن این کارو، بذار من قانونی همه چی رو پیگیری بکنم، ولی کری زیر بار نمیرفت. همونجا کتی با یه وکیل تماس میگیره جلوی کری، بهش میگه که چیکار کنم، این اومده برادرش رو ببره. وکیل هم میگه که اگر میدونه برادرش نیست ولی باز هم میخواد ببرتش، نمیتونی جلوشو بگیری، بذار ببره، ولی خودت برو بعدها به روش خودت پرونده رو پیگیری کن. ولی به نظر من، وکیل گفت به نظر من الان بذار ببرتش. البته کری بعدها گفتش که اصلا داستان اینجوری نبود، کتی اصلا به من نگفت که این برادرم نیست و من برای همینم خیلی راحت اومدم نیکولاس رو برداشتم با خودم بردم. از جایی که کتی به هر شکلی که بود میخواست سر از کار نیکولاس در بیاره، فرداش رفت در خونه بورلی، بهش گفت که باید به من هم نمونه اثر انگشت و هم نمونه خون بدی، به خاطر اینکه میخوام دی ان ای تو و دی ان ای این پسر رو مقایسه کنم تا اگر پسرت باشه اونجا مشخص میشه، اگر نیکولاس بود که هیچی، مبارک خودتون، ولی اگر نبود ما باید ببینیم که این آدم کیه که اومده خودش رو جای بچه ای تو جا زده. ولی کتی هر کاری کرد بورلی حاضر نشد بهش نمونه بده، فقط داد میزد که این بچه ای منه، تو به چه حقی میگی که این بچه ای من نیست. حاضر نشد نمونه بده. ولی خب کتی قرار نبود به این زودیا بیخیال بشه، میره از دادگاه مجوز قانونی میگیره و بالاخره بورلی مجبور میشه که نمونه خون و اثر انگشتش رو به پلیس بده و بعدها با نمونه نیکولاس که مقایسه میکنن متوجه میشن که نیکولاسی که الان برگشت خونه اصلا نیکولاس نیست. نیکولاس بارکلی جدید در واقع یه مرد 23 ساله فرانسوی به اسم فردریک بوردین بود. مجرم تحت تعقیب پلیس بین الملل ملقب به آفتاب پرست. فردریک به خاطر صدها روایت مختلفی که تا به الان از زندگیش واسه بقیه تعریف کرده بود بین همه مشهور بود. ولی بیس ماجراهاش کلن این بود که من یه بچه یتیمم که توی خونه‌های گروهی مختلفی رفت آمد داشتم، اذیت شدم، کلی شکنجه شدم، کلی بهم تجاوز شده و کلی هم کتک خوردم همیشه. ولی معمولا همیشه مچشو زود باز میکردن. مثلا سنش خب کمتر بود دیگه، تو 14-15 سالگی از این کارا که میکرد بعد این مدت لو میرفت دیگه. مثلا به فرض یه خانواده دلشون میسوخت میبردنش پیش خودشون، بعد یه مدت میفهمیدن این دروغ گفته، خب برش میگردوندن یتیم خونه یا خونه‌های گروهی. اولین بار بود که دروغای فردریک تا این حد پیش میرفت و موندنش پیش بارکلی ها شاید بشه گفت طولانی ترین تایمی بود که تونسته بود یه خانواده رو فریب بده. چون حتی بعضی وقتا هم که نزدیک بود لو بره، اگر لو هم نمیرفت خودش بعد یه مدت فرار میکرد که لو نره. انگار این بار اولین باری بود که انقدر احساس امنیت کرد که تلاشی واسه فرار نکرده بود. موقعی که نتیجه دی ان ای اومد و مشخص شد که فردریک دروغ گفته و پلیس متهمش کرد به اینکه این خانواده رو فریب داده، فردریک سعی کرد با یه سری دروغ جدید دروغای قبلی رو ماسمالی بکنه. یکی از داستانایی که تعریف کرد گفتش که من واقعا نیکولاس بارکلی رو توی حلقه‌های قاچاقچی جنسی دیدم، اونم مثل من آورده بودنش واسه همین کار و اونجا من باهاش آشنا شدم، واسه هم قضیه‌اش رو تعریف کرد. منم با خودم فکر کردم که خب اون لحظه که منو تو اسپانیا پیدا کردن یهو یاد نیکولاس افتادم که خب بیام داستان اونو واسهشون تعریف کنم، به همین بهونه نجات پیدا کنم، از اسپانیا ببرنم آمریکا. ولی بعد از یه مدت هم دوباره داستانش رو عوض کرد، گفتش که نه دروغ گفتم، من اصلا تو عمرم نه نیکولاس رو دیدم و نه حتی اطلاعاتی ازش دارم، من تو اروپا بودم، اصلا حتی اخبار نیکولاس رو هم تا حالا توی اروپا نشنیده بودم، چه برسه به اینکه از نزدیک بخوام دیده باشمش. فردریک در واقع یه دروغگوی سریالی بود، یعنی حتی واسه آب خوردنش هم دروغ میگفت، اگه روز بود میگفت شب، اگه شب بود میگفت روزه. انقدر دروغ میگفت که اصلا نمیتونستی متوجه بشی که کدوم حرفش راسته کدومش دروغ. فردریک دستگیر شد و تمامی جرایمش رو هم پذیرفت، اینکه جعل هویت انجام داده. از طرفی موقعی که رفته بود با خواهر نیکولاس توی سفارت آمریکا توی اسپانیا واسش یه پاسپورت صادر کرده بودن، اینم میشد جعل پاسپورت دیگه. درسته حالا این بهشون نگفته بوده واسه من پاسپورت بدید، ولی به هر حال اینم واسه فردریک یه جرم به حساب می اومد و 6 سال توی آمریکا رفت زندان. موقعی که فردریک توی آمریکا افتاد زندان، توی زندان هم مرتب برای همه داستان تعریف میکرد، ولی یه چند تا از داستاناش واسه همه خیلی عجیب بود.
یه چیزی که همیشه تکرارش میکرد، واسه همسلولیاش چند بار تعریفش کرد، حتی واسه نگهبانا، حتی واسه مقامات زندان هم تعریفش کرده بود، همیشه هم روش تاکید داشت این بود که من مطمئنم خود خانواده یه بلایی سر نیکولاس آوردن، واسه همینم انقدر بیچون و چرا منو قبول کردن، واسه همینم حتی با وجود اینکه من چشمام قهوه‌ای بود و شباهتی هم به بچه‌شون نداشتم انقدر راحت منو قبول کردن. مثلا یه چیزی که اصلا توی نیکولاس و توی فردریک واقعا شبیه نبود، فرم دندوناشون بود. بعضیا رو دیدید مثلا یه فاصله بین دوتا دندونشون دارن، مثلا از بچگی طرف همین شکل بزرگ میشه، حالا این فاصله باز بیشتر میشه. مثلا دندونای فردریک این شکلی بود ولی دندونای نیکولاس اصلا این شکلی نبود. فردریک میگفت که من حتی انقدر ویژگی‌های ظاهریم ضایع بود ولی خانواده منو پذیرفتن به خاطر اینکه خودشون یه بلای سر بچه‌شون آوردن. پذیرفتن من میتونست کمک بکنه که دیگه همه بگن خب نیکولاس پیدا شده و کسی نره بگرده دنبالش که بفهمن خانواده‌اش این کارو باهاش کردن. این حرفش انقدر عجیب بود که پلیس دوباره پرونده مفقودی نیکولاس بارکلی رو به جریان انداخت و سعی کردن که تحقیقات جدیدی رو انجام بدن که ببینن آیا فردریک راست میگه، آیا خانواده دستی دارن، ولی هیچی نتونستن پیدا بکنن تا سال 2004 که دیگه بالاخره فردریک از زندان آزاد شد. فردریک برگشت اسپانیا دوباره. اونجا وانمود کرد که یه پسر بچه یتیمه که مادرش توی یه بمبگذاری توی مادرید کشته شده. اونجا هم باز دروغش لو رفت و دیپورتش کردن، فرستادنش فرانسه. تو فرانسه هم باز وانمود کرد که یه پسر بچه 15 ساله است که یتیمه و باز یه سری داستان سرهم کرد که اونجا هم دستگیرش کردن و از اونجایی که هویت یه آدم دیگه رو جعل کرده بود اونجا هم 4 ماه حبس بهش دادن. یعنی میخوام اینو بگم با وجود اینکه الان دیگه فردریک 20 سالش شده بود، حتی شاید بیشتر 21 سالش شده بود، همچنان خودشو جای 15 ساله ها جا میزد، در صورتی که حتی بیبی فیس هم نبود، یعنی حتی شباهتی هم به پسر بچه ها نداشت. ولی خب بالاخره فردریک اواخر 20 سالگیش، یعنی 29 سالگی 28 سالگی ازدواج میکنه و بچه دار میشه و تا جایی که اطلاع دارم از اون موقع به بعد دیگه میشینه سر جاش، بی خیال میشه. ولی نه اینکه فکر کنید حالا به خاطر اینکه ازدواج کرده اینجور شده، به خاطر اینکه از بعد اینکه اون فیلم برداری یا توی خونه بارکلی ها انجام شد، خب به صورت یه مستند همه جا نشون دادن دیگه، توی تلویزیون، توی روزنامه. درسته که سال 1994 درباره یه گم شدن نیکولاس رسانه‌ها خیلی خبر رو پوشش ندادن، ولی درباره اینکه یه پسر 23 ساله فرانسوی اومده خودشو جای یه پسر 16 ساله آمریکایی جا زده، خبرش مثل بمب ترکید دیگه. حقیقتا فردریک دیگه الان توی 30 سالگی، همین که هیچ شباهتی دیگه به 15 ساله ها نداشت، دیگه واقعا دیگه 30 ساله شده بود، همین که دیگه الان کل دنیا میشناختنش. اگر میخواست دوباره خودشو جای آدم 15 ساله جا بزنه، خب سری لو میرفت دیگه. به خاطر اینکه توی مورد آخرین باری که دستگیر میشه، قضیه چی بوده؟ خودشو جای یه پسر بچه 15 ساله جا زده بوده، توی یه مدرسه هم حتی داشته درس میخونده که معلمش یه روز داشته روزنامه میخونده، تو روزنامه عکس فردریکو میبینه که کنار عکس نیکولاس زده بودنش که آره این آدم یه متقلب شیاده، خودش رو جای بقیه میزنه، جعل هویت میکنه. معلم هم از ترسش زنگ میزنه به پلیس. از همونجا هم بود که دیگه فردریک تصمیم میگیره که توبه کنه و بشینه سر جاش. درسته فردریک یه آدم کلاهبردار بود که با احساسات خیلی بازی کرده بود، احساسات خیلی از خانواده‌ها که دلشون سوخته بود که این یه پسر بچه یتیم 15 ساله است، پذیرفته بودنش، از جمله خود بارکلی ها. ولی نمیدونم، شاید شما مثل من نباشید. حقیقتا من وقتی که درباره زندگی واقعی خود فردریک شنیدم، حقیقتا واسش ناراحت شدم. فردریک واقعا این روزهایی که گفته بود رو گذرونده بود، بچگی خیلی سختی داشته. پدرش مال الجزایر بوده، اصلا هیچ وقت پدرش رو ندیده بود، اصلا نمیدونست پدرش کیه. یه آدم متأهل بوده پدره که با مادر فردریک رابطه داشته. وقتی که فردریک به دنیا میاد، پدر بزرگ مادر بزرگش میکنن، اونا هم آدمای خیلی نجات پرستی بودن. به خاطر اینکه پدر فردریک مال الجزایر بوده، از فردریک متنفر بودن، میگفتن مثلا این دورگس، ناخالص، از ما نیست، مخصوصا که پدرش مال الجزایر. برای همین از بچگی واقعا پدر بزرگ مادر بزرگ با نفرت باش رفتار میکردن و خیلی اذیتش میکردن. و خب تنها چیزی که فردریک همیشه دوست داشت این بود که یه نفر دوستش داشته باشه، بهش محبت بکنه. مادرش که خب یه دختر بچه 15 ساله بود موقعی که باردار شده بود، اصلا ولش کرد رفت. پدر بزرگ مادر بزرگ هم که خب اصلا بهش محبت نمی‌کردن. واسه همینم بیس همه داستاناش این بود که من یه نوجوان 15 ساله یتیمم، چون تو حالت آسیب پذیری یعنی قرار داره دیگه، یه وضعیتی که
همه دلشون میسوزه و همه محبت میکنن، توجه میکنن که حقیقتا با وجود اینکه این آدم خیلی دروغگوه، ولی من داستان کودکی خودش رو تمام و کمال باور میکنم، چون به هر حال اون زخما، اون شکستگی‌ها، اون آثار شکنجه و اینا همه روی بدنش بوده. حتی اون روانپزشک توی هیوستن هم اشاره کرد که شاید این بچه نیکولاس نباشه، شاید آمریکایی نباشه، ولی نمیشه منکر شد که این بچه کودکی خیلی سختی داشته. فردریک تعریف کرد توی مستند که وقتی اون توریست توی کیوسک تلفن زیر بارون پیداش میکنه، اصلا نقشش این نبوده که بخواد خودش رو جای نیکولاس جا بزنه، اصلا نیکولاس رو نمیشناخته، فقط داشت به این فکر میکرد که خب خوب از آوارگی در بیام، یه چند روزی میبرنم توی خونه های امن، ازم نگهداری میکنم، بعد که خوب دیگه سر پا شدم از اونجا فرار میکنم. اصلا فکرشو نمیکرد که سرنوشتش انقدر تغییر بکنه. موقعی که باهاش صحبت میکردن جواب نمیداد، پرخاش میکرد، به خاطر اینکه نمیدونسته چی بگه، حرفی واسه گفتن نداشته، تا لحظه‌ای که میان ازش اثر انگشت بگیرن. خب فردریک 23 سالش بود، تحت تعقیب بود، پلیس اینترپل دنبالش بود. اگر اثر انگشتش رو میگرفتن خب میفهمیدن کیه. برای همین قبل از اینکه اثر انگشتش رو بگیرن تصمیم میگیره که یه داستانی رو سرهم بکنه. میاد به پلیسا میگه که من آمریکاییم، ولی نمیتونم بگم که کیم و اینا، باید به من اجازه بدید که با پدر مادرم تماس بگیرم. اونا هم بهش کمک میکنن، میذارنش توی یه اتاق، واسش آب و غذا میارن، یه تلفن هم توی اتاق میذارن، به خاطر اینکه خب اون موقع توی اروپا اگر شب بوده، توی آمریکا روز بوده، یعنی میتونسته همون موقع به پدر مادرش زنگ بزنه. به محض اینکه فردریک توی اتاق تنها میشه، گوشی تلفن رو برمیداره و با ایستگاه‌های پلیس مختلف توی ایالت‌های مختلف آمریکا تماس میگیره، از جمله نیویورک، سیاتل، سینسیناتی، لس آنجلس، کلیولند و کلی ایالت دیگه. و هر کدوم که زنگ میزده میگفته که من یه بچه آمریکایی ام، توی یه کشور ناشناس، مثلا توی اسپانیا گم شدم، ولی خب هویتمو یادم نمیاد، من انقدر این سالا شکنجه شدم و کتک خوردم یادم نمیاد کیم. سعی کرده آمار بگیره که چه پرونده‌ای توی آمریکا هست که یه بچه گم شده باشه و اون بچه از نظر ظاهری به فردریک شباهت داشته باشه. با خودش میگه اگر بتونم یه همچین کیسی رو پیدا بکنم، خودم جای اون شخص جا میزنم، اینجوری با یه تیر دونشون میزنم، هم خب یه خانواده پیدا میکنم، از این وضعیت در میام، همین که از اسپانیا میرم آمریکا. تا اینکه پلیس سینسیناتی بهش میگه که ببین ما نمیتونیم بهت کمک بکنیم، باید با مرکز کودکان گم شده تماس بگیری. فردریک هم با اونجا تماس میگیره و یه سری از مشخصات ظاهری خودش رو میده که اون افسر پلیسی که داشت پای تلفن باهاش صحبت میکرد یه لحظه با خودش میگه که این بچه چقدر شبیه نیکولاس بارکلیه. میره پرونده نیکولاس بارکلی رو باز میکنه و نمیدونم واقعا خیلی احمقانه است، شروع میکنه پشت تلفن واسه فردریک مشخصات نیکولاس رو میگه که آره قدش انقدره، وزنش انقدره و اینا. فردریک هم میگه که آره من احساس میکنم این منم، میشه یه عکس لطفاً واسه من بفرستید که اون شخصی که داشته باهاش صحبت میکرده شماره فکس اون دفتر رو، همون جایی که فردریک رو گذاشته بودن، رو میگیره و عکس نیکولاس رو فکس میکنه. فردریک میره عکس رو از توی فکس در میاره، نگاه میکنه، عکس سیاه‌سفید بوده. یه نگاهی بهش میندازه، میگه که خب درسته که زیاد شبیه نیستیم، ولی خیلی سخت نیست تا بتونم خودم رو شبیهش در بیارم. حداقل این چیزایی که میدونم، قد و وزن و ایناش، میتونم اینا رو به هر حال الان دیگه یه داده هایی هست که من ازشون اطلاع دارم دیگه، میتونم الان اگر پیدام کردن پرسیدن مثلا 3 سال پیش چند کیلو بودی، بگم که مثلا 37 کیلو بودم. یه چیزهای خیلی بیسیک رو فهمید دیگه، اینکه نیکولاس دقیقاً مال کدوم شهره، مال کدوم ایالته، کی گم شده، همه اینا رو دیگه الان میدونست و همین واسش کافی بود. ولی فرداش یه عکس رنگی واسه فردریک میفرستن و اون موقع بود که فردریک عکس رو میبینه، میگه خدایا گندش بزنن، من و این بچه که هیچ شباهتی به هم دیگه نداریم، تنها شباهتی که به هم داریم اینه که جفتمون 2 تا دست داریم با 2 تا پا. واقعا هر جا بخوای حساب کنی هیچ شباهتی بینشون نبود. فردریک موهاش قهوه‌ای تیره بود، چشماش قهوه‌ای بود، اصلا شباهتی نداشت. ولی خب موقعی که عکس رنگی رو دید بازم ناامید نشد، گفتش که من تلاشمو میکنم شبیهش بشم، ولی حالا یا بخت و یا اقبال، اگرم گیرم انداختن نهایت فرار میکنم دیگه، چیکار میخوام بکنم، بالاتر از سیاهی که رنگی نیست. وقتی بهش خبر دادن که خواهرت داره میاد خوشحال باش و اینا، به جای اینکه خوشحال بشه وحشت کرد. گفتش که الان خواهر این پسر میاد اینجا، میگه که این اون نیست، اثر انگشتمو میگیرن، بدبخت میشم.
بلند میشه میره پیش همون بچه‌هایی که اونجا بودن، اون توی اون خونه های گروهی یه سری بچه دیگه هم بودن دیگه. یه دختری اونجا میبینه که اتفاقا دختره تتو کار بوده، بلد بوده، ظاهرا لوازمش هم با خودش آورده بوده. بهش میگه که میخوام تتو بزنم. اکثر هم دیده بوده دیگه، میدونسته تتوهای نیکولاس دقیقاً چه شکلیه. به دختر نشون میده، میگه اینا رو برام من بزن. دخترم واسش میزنه. باز همون دخترم بهش کمک میکنه. از یه جایی، حالا واقعا من نمیدونم از کجا، دکولوره گیر میارن. همونجا با امکانات کم سعی میکنن که موهای فردریک رو روشن کنن. ولی خب دیگه ما میدونیم دکولوره به این راحتی نیست دیگه. با امکانات کم توی اون خونه های گروهی هول با استرس، بعدم قطعاً مواد خیلی خوبی هم استفاده نکردن، به خاطر اینکه موقعی که دکولوره رو به کله فردریک میزنن، بعد که میشورنش نارنجی شده بود دیگه. طبیعیه دیگه، روی موی خیلی تیره بزنی خب قلق داره تا بخوای به پایه برسونی، موهاش نارنجی میشه. به هر حال دیگه فردریک واسش چی مهم نبود. موقعی که کری رسید، بغلش کرد، بوسش کرد، گفتش که این برادرمه. همه گفتن نه این برادرت نیست، بعد ثابت بشه. باز هم فردریک ناامید بود، میگفتش که باشه حالا خواهرم قبولم کرد، اصلا رفتیم سفارت، اونا هم قبول کردن، نکنه برگردم آمریکا مادره بگه این نیست، مثلا برادره بگه این نیست. ولی خب دیگه میگفت که هر چی که میخواد بشه دیگه، نهایتا گیر میافتن. و خب قطعا واسهتون سواله که اگر این آدم نیکولاس نبوده، چجوری توی سفارت تونست عکس‌ها رو نگاه کنه و اعضای فامیل و خانواده رو شناسایی بکنه؟ دلیلش این بود که اون شبی که با کری توی هتل خوابیدن کنار هم دیگه، کری آلبوما رو با خودش آورده بود، برادرش رو بغل کرد، آلبوما رو ورق میزد. خود کری همه چی رو بهش گفته بود. این مامانه، ببین چقدر پیر شده، این جیسنه، ترک کرده، این شوهرمه، این بچه‌هامم، ببین چقدر بزرگ شدن، این خاله فلانیه، این عمه فلانیه. حتی بهش گفته بود که مثلا دختر خاله فلانی الان ازدواج کرده. فردریک میدونست که توی سفارت نباید بگه که مثلا این داماد جدید خاله رو میشناسه، که طبیعی تر باشه دیگه، که یعنی من از 3 سال پیش که گم شدم فامیلای جدید رو ندیدم دیگه. تو مستند از فردریک میپرسن هیچ وقت شد که بخوای بالاخره تمومش بکنی، بالاخره بری بگی که آقا جان من فردریک نیستم، بری همه چی رو تعریف کنی؟ فردریک گفتش که نه اصلا، به خاطر اینکه همش منتظر بودم اونا این کارو انجام بدم. من کلی سوتی دادم توی این مدت. من موقعی که اسممو مدرسه نوشتم بلد نبودم برم مدرسه، در صورتی که این مدرسه همون مدرسه‌ای بود که مثلا من دبستانم رو اونجا رفته بودم. من مسیرها رو بلد نبودم، من همسایه‌ها رو نمیشناختم، من فامیل رو نمیشناختم. من خیلی سوتی دادم. من از نظر ظاهری هم شباهتی به بچه اینا نداشتم. همش منتظر بودم بالاخره یه روز یکیشون بیاد بگه که ما میدونیم تو فردریک نیستی. ولی اونا هیچ وقت این کارو نکردن. حتی اون باری که جیسن بالاخره میاد و بعد مدت‌ها میبینتش، خب فرودگاه نیومده بود دیدنش دیگه، موقعی که میاد میبینتش اولا که خیلی عادی بوده، اصلا هیچ حس خاصی هم نداشته، یه نگاهی از سر تا پا به فردریک میندازه و فقط میگه موفق باشی. بعدم از اونجا میره. خب اگه مثلا واقعاً به این فکر میکرد و باور داشت که این برادرشه، ریاکشنش میتونست خیلی متفاوت تر باشه. ولی ظاهرا جیسن تنها کسی بود که فهمیده بود فردریک نیکولاس نیست. حتی فردریک همیشه اون روزای اول استرس داشت، میگفت که بالاخره یه روز نیکولاس واقعی برمیگرده، اگه برگرده من به خاک سیاه میشینم. هر روز چشم به در بود، میگفت امروز در باز میشه و نیکولاس واقعی میاد داخل. ولی خب نه تنها این اتفاق نیفتاد، بلکه دیگه کم کم فردریک داشت به این نتیجه میرسید که این خانواده خودش یه بلای سر این پسر آوردن. چون اولا که نیکولاس هیچ وقت سر کلش پیدا نشد، دوما با وجود تمام این باگایی که من داشتم، این سوتیایی که من دادم، ظاهرا فقط پسرشونه، جیسنه که فهمیده من برادرش نیستم. حتی همونم واسه سوال بود. همش با خودش فکر میکرد این تابلوه که میدونه من برادرش نیستم، چرا حرفی نمیزنه؟ چرا مثلا تو سکوت، تو خلوت حتی یه بار منو نکشوند کنار بگی که ببین من میدونم تو برادر من نیستی. همه اینا رو بذاریم کنار. الان مهمترین سوال اینه که چه اتفاقی واقعا واسه نیکولاس بارکلی واقعی افتاده و متاسفانه همونطور که اول ویدیو بهتون گفتم هیچ کس نمیدونه. و خب طبق روال پرونده های حل نشده، الان وقتشه که بریم سراغ تئوری ها. تئوری اول که خیلی ها مطرحش کردن این بود که سر قضیه همون دادگاه نیکولاس فرار میکنه. ولی یه شکاف خیلی بزرگ توی این تئوری هست، این که همونطور که گفتم ویژگی‌های ظاهری نیکولاس خب خیلی تابلو بود. هیچ کس نیکولاس رو ندید. یعنی خب اگر فرارم کرده بود بالاخره یه نفر باید میدیدش. از اون طرف نیکولاس ذاتاً ماهیتش بچه دردسرسازی بود، یعنی بچه شری بود. حتی اگر فراری هم شده بود بالاخره یه خلافی باید میکرد. بالاخره باید مثلا باز یه نفر دیگه رو با چاقو تهدید میکرد.
یا موقع دزدی میتونستن مچش رو بگیرن. هیچ کس اصلا هیچ وقت ندیده بودش، حتی میگم دستگیر هم نشد بابت خلافایی که ممکن بود انجام بده. ولی خب انگار نیکولاس آب شده بود رفته بود زیر زمین. اگرم سر قضیه دادگاهش فرار کرده، خب میتونست بعد یه مدت، حتی بعد 1 سال میتونست برگرده. ولی خب هیچ وقت برنگشت. تئوری دوم، فرد یا افرادی نیکولاس رو توی مسیر برگشت نیکولاس از پارک به خونه دزدیدن. نیکولاس بچه خیلی ریزه میزه‌ای بود، دزدیدنش هیچ کاری نداشت. مسیر پارک تا خونه هم کلاً 20 دقیقه بود. توی این 20 دقیقه خیلی راحت اگر می‌خواستن بدزدنش میتونستن. از طرفی اونجوری که بورلی مادر نیکولاس گفته بود، نیکولاس از اونجایی که خب بچه سرکشی بود و همیشه میخواست به مادرش ثابت کنه که من خیلی قول دارم، خیلی شجاعم، از اینایی بود که سواری رایگان رو از غریبه ها به راحتی قبول میکرد. با اینکه خیلی سنش کم بود و خیلی هم ریزه میزه بود، بارها شده بود که یه سری افراد غریبه رسونده بودنش خونه، مادرش باش دعوا کرده بود. نیکولاس هم گفت من بزرگ شدم دیگه، من خودم میتونم تشخیص بدم. یعنی حتی اگر فرد یا افرادی میخواستن نیکولاس رو بدزدن، اصلا لازم هم نبود که به زور متوسل بشن. به راحتی با دادن پیشنهاد یه سواری مجانی میتونستن نیکولاس رو سوار کنن. حالا شاید فرد یا افرادی دزدیدنش، حالا یا کشتنش، یا واقعا قضیه قاچاق جنسی بوده. هر اتفاقی ممکن بود بیفته. ولی باز هم خیلی‌ها میگن که خب حداقل شاید جسدش پیدا میشد یا کولش پیدا میشد. ولی خیلی‌ها دیگه هم میگن که خب خیلی از افراد هستن که چندین ساله که گم شدن و جسدشون پیدا نشده. نیکولاس هم میتونه یکی از اونا باشه. تئوری سوم که از همه عجیب تره، که واقعا من وقتی برای اولین بار شنیدم مو به تنم سیخ شد و به نظر من باورپذیرترینه. متاسفانه از چه بابت؟ از این بابت که شاید طبق حرفای فردریک و طبق چیزهایی که حداقل من خیلی ذهنم درگیرشون شده، شاید واقعا خود خانواده بلای سر نیکولاس آوردن، مخصوصا برادرش جیسن. تئوری سوم به این شکله که احتمالاً جیسن یه روز تا خرخره کوکائین زده بوده، از اونجایی که هم خودش شر بوده هم نیکولاس شر بوده. شاید تو همون حالتی که مواد زده بوده با نیکولاس بحثش شده، زده نیکولاس رو کشته، بعدم جسدش رو از بین برده. و این تئوری از اون جهت خیلی ترسناکتر میشه که خیلی هم میگن به احتمال خیلی زیاد بورلی هم متوجه شده، یعنی فهمیده که پسر بزرگترش پسر کوچیکترش رو به قتل رسونده. حتی اگه بخوای خیلی دارکترش بکنی، خیلی هم میگن شاید بورلی هم به قایم کردن جسد نیکولاس کمک کرده، یا خیلی های دیگه میگن که خب شاید کمک نکرده ولی میدونه که پسر بزرگترش چه بلایی سر پسر کوچیکترش رو برده. برای همین هم بعد از 3 روز زنگ زده به پلیس. شاید تو اون 3 روز داشتن جسد رو قایم میکردن، یا داشتن حرفاشون رو هماهنگ میکردن، یا کلا منتظر مونده بودن آب از آسیاب بیفته، یا اینکه بعد از 3 ماه جیسن با پلیس تماس میگیره، میگه که نیکولاس رو کنار در گاراژ دیده، که مثلا بگه که نیکولاس واقعا زنده است ولی فراریه، یه جوری یه پوششی بذاره روی کاری که خودش انجام داده بوده. ولی میگم هیچ نشونه‌ای توی گاراژ پیدا نشد. حتی مثلا تو لحظه، یعنی یه همسایه یا یه عابر پیاده هم نیکولاس رو ندیده، یعنی فقط جیسن اون لحظه نیکولاس رو دیده، چون پلیس رفت با همه صحبت کرد ولی هیچکس نیکولاس رو اون روز کنار در گاراژ ندیده بوده. و اینکه جیسن روزی که داشتن فردریک رو می آمریکا، فردریکی که خودش رو جای نیکولاس جا زده بود، از عمد نیامد توی فرودگاه، چون خودش میدونست که برادرش دیگه زنده نیست و الان احتمالاً یه آدم شیاد یا یه آدمی که جعل هویت کرده داره میاد وارد فرودگاه میشه. برای همینم ترجیح داد که نره. شاید میدونسته ممکنه واکنشش عجیب غریب بشه و بقیه بهش شک بکنن. حتی جایی که فردریک رو برای اولین بار دیده بهش گفته موفق باشی، احتمالاً که نه قطعاً میدونسته که این برادرش نیست و سعی کرده حالا خیلی نزدیک نشه که واکنشش غیر طبیعی نباشه. خود فردریک توی مستند گفت من مطمئنم که مادره هم میدونه، در جریانه. برای همینم موقعی که من رسیدم آمریکا به یه بهونه‌ای منو پیچوند و منو فرستاد که با کری زندگی کنم. به من گفت آره جا ندارم، اتاق اجاره کردم، به خاطر اینکه مادره میدونسته که چه اتفاقی افتاده، میدونسته که جیسن نیکولاس رو به قتل رسونده. برای همینم ترجیح داد که با من زندگی نکنه، چون میدونست من پسرش نیستم. میترسید هر لحظه یا یه سوتی بده یا اینکه ریاکشنش نسبت به من عجیب باشه، نتونه به اون شکلی که باورپذیر باشه با من رفتار کنه.
ولی تنها کسی که این وسط احتمالاً که 100% از هیچی خبر نداشته کریه. خود فردریک توی مستند گفت من مطمئنم که خواهره هیچ دستی نداره. و خب این که پلیس زنگ زد به بورلی خبر داد پسرت پیدا شده، ولی بورلی نرفت اسپانیا و کری رفت، که این نشون میده که بورلی چون خودش میدونسته که این آدم پسرش نیست ترسیده بره که زایه بازی در بیاره. برای همینم بورلی از همه جا بیخبر بلند میشه میره که برادرشو برداره بیاره. حتی موقع گرفتن دی ان ای از بورلی، موقعی که قشقرق رو انداخت گفتش که نه من دی ان ای نمیدم و اینا، شاید اینم سندی باشه به اینکه نمیخواسته بقیه بفهمن که این نیکولاس نیست. میخواسته که همچنان فردریک به چشم بقیه نیکولاس باشه تا راز قتلش لو نره. البته یه پرانتز لازمه این وسط باز کنیم که خیلی هم میگن شاید به خاطر اینکه اعتیاد داشته نخواسته تست بده. خدا میدونه، مثلا یعنی کسی نمیدونسته این آدم معتاده، نمیدونم، ولی خیلی هم میگن به خاطر قضیه اعتیادش نمیخواسته تست بده. ولی کری هر بار توی مصاحبه‌هاش گفته که اصلا این حرفا درست نیست. فردریک بوردین یه آدم دروغگو شیاده، با احساسات ما بازی کرده. نه من، نه مادرم و نه برادرم هیچ کدوممون هیچ دستی توی ناپدید شدن نیکولاس نداریم. چند وقت بعد از لو رفتن فردریک تو همون سال 1998، یعنی موقعی که مستند اومد بیرون، با وجود اینکه جیسن 3 سال بود که پاک بود، دیگه مواد مصرف نمی‌کرد، یه شب انقدر تا صبح مواد میزنه که اووردوز میکنه و از دنیا میره. که یعنی دیگه جیسن حتی نیستش که بخواد به ما بعد از سالیان سال بگه که آیا تو قتل برادرش یا گم شدن برادرش دستی داره یا نه. و خیلی هم میگن که احتمالاً جیسن به خاطر عذاب وجدانی که داشته این بلا رو سر خودش آورده. اما از طرفی بعضی هم میگن که شاید اصلا جیسن هیچ کاری نکرده. واکنش‌های عجیب غریبش به خاطر این بوده که خب ریش و سیبیل فردریک رو دیده، بعدم کلا باور نکرده، اون حرفا رو باور نکرده که یه چیزی توی چشمش ریختن، چشمش اینجور شده، موهاش اینجور شده. بخاطر اینکه حالا تیز بوده فهمیده که این نیکولاس نیست، ولی حالا به خاطر اینکه میخواسته دلخوشی مادرش رو ازش نگیره چیزی رو لو نداده. که حقیقتا من خیلی نمیتونم با این یکی کنار بیام و احساس میکنم واقعا خود خانواده یه دستی داشتن. حتی چارلی پارکر انقدر پیگیر این پرونده میشه که میره از پلیس کمک میگیره، میان حیاط پشت خونه مادر نیکولاس رو میکنن، همه جا رو میگردن، ولی هیچی پیدا نمیکنن، چون با خودشون میگفتن که خب نیکولاس به دست جیسن کشته شده و جسدش رو هم توی باغچه اومدن دفن کردن، ولی خب هیچی پیدا نکردن. مستند ایمپاستر رو اگر که دوست داشتید میتونید برید ببینید، توصیه میکنم ببینید، خیلی جالبه. من دیدمش، یه تیکه هایش رو تا جایی که کپی رایت نگیره واسهتون میذارم. ولی در آخر با وجود اینکه خیلی سوالات توی ذهن من و شما هست و دوست داریم جوابشون رو بگیریم، تنها چیزی که منو ناراحت میکنه اینه که واقعا ما نمیدونیم چه اتفاقی واسه نیکولاس افتاده. نیکولاس اگه الان زنده بود یه چیزی هولوش 42-43 سالش بود. امیدوارم یه روزی برسه، که بعید میدونم اون روز برسه، که یه ویدیویی ما ببینیم از نیکولاس، یا اینکه من بیام آپدیت واسه پرونده براتون بذارم و بگم که نیکولاس واقعی پیدا شده. اینکه تمام این مدت به خاطر دادگاهش فقط فرار کرده، سر از یه جای دور در آورده، خانواده تشکیل داده، سر کار رفته و بعد از مدت‌ها بیاد و به ما بگه که زنده است و حالش خوبه. اینجوری حداقل ما یک کم حس بهتری پیدا میکنیم نسبت به خانواده‌اش، اینکه خانواده‌اش بلای سرش نیاوردن، و از یه طرف دیگه هم خوشحال میشیم که حالش خوب بوده. هرچند که فکر کنم خیلی تخیلیه. فکر نمی کنم که نیکولاس دیگه زنده باشه. What do you think happened to Nicholas? I'm still looking. I think he was murdered. اینم از پرونده امروز. مواظب خودتون و عزیزاتون باشید. تا ویدیوی بعدی. فعلا خدافظ.